الان میخوای کوما الان میخوای عکس بگم فیلم رو بگیری که ما کامل چه؟ نه ببین ماه میره پایین الان نگاه کنید اینجا رو، ماه ببینین زیر این خط هست. خب کم کم داره میره پایین. میخوام اینو فیلمشو طولانی بگیرم، وقتی که ماه رفت پایین مثلا این همه رو با هم توی 10 ثانیه نشون بدم ماه سری میکنی. آره آفرین. اینا رو خودم هم بلدم اما گوشیم برنامه‌اش نداره. این چیه این؟ اون اینوریه؟ آره. چیزا نشون داده بهت، مقدار نوری که توی نه اینه همونو میگم، نوری که توی محیط هست رو میگه بهت، یعنی یه خط اگه مثلا صبح باشه آره بیشتره اون خط بزرگتره. میره جو. ملک رفتین؟ بعد از ظهرش اینجا خوب. بعد از ظهر باش کن. دقیقا کشتی رفاه قبلا اینجا پارکش میکردن. کشتی بزرگی از زمان شاه. یه بزرگترین کشتی رفاه که شاه خرید. اینجا اول پارک شد. پارک تیویه. پارک تیویه. اسمش تیویه ولی تلویزیونی کنی. آره این کوچه پشتی باید بریم. شما الان نه دیگه ماشینی بر نمیره. شما هم رفیقتون که میخواد بیاد حتی بکنم همون بود اگه اینجا نگرد دور میزنم و بیادش حواستون به خودتون باشه. اینجا کوچه های برگومه یه دفعه مثل پازله. خیلی خوب، خیلی ممنونم ازت، دمت هم گرم. خوش باشی ایشالله. خوش باشی. با اجازه. خداحافظ. چیزی تو اومدی باشم چیما؟ کیفت؟ باشه باشه. شما بفرمایید. برو بالا اتاق رو آخری اینجا نه هیچی نداره یه صاف یه همینطور بدون ارفاق. الان داخل کافی آجریس هستیم. اینجا متعلق به آقای ادریس عبدیپور، سابقا مال آجریس بوده که اسمش هم منتسب به همونه. یکی از تاجری گردن کلوف گفتم شاید به درستی گفته باشم، گردن کلوف تو بوشهر بوده که خیلی ملک داشته، املاکش هم هنو هست. این حاج رئیس همون رئیس علی دلواریه؟ نه رئیس علی دلواری اصلا خودش دلواری بود. ما گفتم قهرمان مبارزه با انگلیسی ها بود اون موقع که اومدن بوشهر تصاحب کنن. نه حاج رئیس اصلا تو بر مبارزه و چیزا نبوده، فقط همش پول جمع میکرده، پول جمع میکرده. یه نشونه هم برای خودش غیر خونه که همش خراب شده و آوار شده رو سر مردم نناده. حتی بگو یه توالت از دید ما یه توالت هم برای مردم و بوشهر نساخته، نه توالتی نه همومی نه کتابخونه هیچ. این نشونی ناده بود برای خودش، خوب بود. خب چطور اسمش انقدر مونده دیگه، مردم انقدر معروفه بین مردم؟ معروفیت مردم هم
الان قارون برای چی معروفه؟ قارون فقط به خاطر پولش میگفتن حالا یک کمی دست دل بازم بوده یا به خاطر پولش وگرنه چیز دیگه نبود. چون اون موقع در زمان خودش و شاید هم از اون موقع تا حالا پولدارتره بود داخل بوشهر نداشتیم. خیلی وضعش توپ بوده. یه ایلاق قشلاق هم دور که فهمیدم که یه ایلاق قشلاق بگیره تابستون ها میرفته شیراز که گرمش نشه، زمستون ها میومده اینجا که سردش. اصلا نداریم تو بوشهر کسی که پولدار باشه و به درد مردم بوشهر خورده باشه، نه. ولی نمیدونم، فقط هر کسی یه پول اضافی میآورد میرفت شیراز سرمایه گذاری میکرد. از بوشهر میرفتم بیرون سرمایه گذاری میکردم. فکر میکردم مثلا بوشهر پولشو بر نمیگیره. قدیما چجوری بود بوشهر؟ دلا خوشتر بود. مردم با هم خیلی صمیمی بودن. ولی داخل یک کوچه ما مثلا طولش اگر 500 متر بود، او اولی اگر دو چرخه در می اومد آخری هم دو چرخه بی اومد بیرون. ولی الان نه، تو کوچه ما یکی دو چرخه میاد بیرون، اونجا پرادو میاد بیرون، اونجا بنز میاد بیرون. اختلاف طبقاتی بسیار زیاده. اون موقع اصلا اختلاف طبقاتی طور نبود. او که پولدار بود داخل محل خودش می‌نشست، کنارش هم دوباره یه پولدار دیگه بود. ولی الان نه، اختلاف طبقاتی خیلی بالا رفت. یارو می‌بینی اصلا نمیتونه یک نوبه اداره بکنه. مدیر کل یه اداره هست. اینا همش توزیع نادرانه ثروتن. وقتی هم رفت رئیس شد صدا میزنه محلشون که بیکارن، همه محله خودشون میاره. جوونه که تحصیل کردن و درس خوندن هیچ کاره هستن، فقط محله خودش میاره. این طوریه دیگه، مملکت ما اینطوری شده. الان اگه پول داشته باشی همون چیکار میکنی؟ الان مثلا میگن 1 میلیارد و برای خود. آره 1 میلیارد خودی داخل، متاسفانه داخل 1 میلیارد هیچ کاریش نمیشه. مثلا یه مشت پولی باز روش بذاری یه خونه بتونی بخری. نه ما ای پول دار بشیم نمیدونم ولی چون مطمئنم نمیشم تصمیمی نگرفتم. بله تصمیم نگرفتم این پول دار بشم چیکارشون. ولی میدونم که اگر پول دار بشم همیشه تاثیرم بوده، دوست دارم سفر خارج بکنم. کجا رفتی تا حالا؟ ما فقط هند. یه مجموعه بودیم از همین دوستان حاج رئیس، شاید 30 نفر رفتیم بمبئی. دقیقاً 3 سال پیش، یعنی 3 و 4 محرم هم اونجا بودیم که رفتیم مسجد ایرانی‌ها، مسجد شیعه، سینه زنی و دمام زنی اینا دیدی بعدش اومدیم. ما چیز هم رفتیم اون قسمتی که یوگا میکنن، من نرفتم. کجا بمبئی هم؟ آره. یوگا مراقبه میکنن؟ نه متاسفانه همچه جایی نشون ما ندادم، ولی جای دیدنی چند تا موزه بود رفتیم، چند تا یه جزیره بود مال فیلا رفتیم. ولی خیلی خوش گذشت. هند همش خاطرم از روزی که اینجا حرکت کردیم صبح تا روزی که برگشتیم که نخوش برای برگشتن همش خاطرم. خاطره ای که ما رفتیم داخل یکی از خیابونه هند خودتون میدونید که همش آشغال و کثافت و اینا. جلوی یه موزه بود، موزه روز تعطیل بود. من سیگار دستم بود، خواستم سیگار بندازم، یه آقای اینجا دستم گرفت. گفتم چیه؟ با سیگار اینجا انداختی قدغنم بیا جریمه بده. گفتم بابا یه همه آشغال اینجا چه با سیگار ما دیدی؟ گفت نه باید جریمه بدید. گفتم ما هم یه خرون هم ندارم. ولم که رفتیم دوباره با بچه‌ها برگشتیم، اتوبوس روبرو همین بود. سوار شدیم اونجا یارو یه نخ سیگار دیگه اونجا انداختم، دوباره دستم گرفت. گفت سری ولد گرم دیگه ولد نمیکنم. بیا 50 روپیه بده. گفتم باشه بشید تمام بدم. دادی؟ نه بابا بچه‌ها بودن، گفتم ما مهمون دولت هستیم، اگر 100 روپیه ازش بگیریم ما از دولت میگیریم بعد دوباره ولمون کنیم. و دیگه نمی‌ریز دیگه. گفتم نه همه جا آشغال. من یه بار توی یه کشوری این اتفاق من افتاد. مثلا بلیط اتوبوس رو اشتباه خریده بودم. اوکی. بعد مثلا به پول ما میشه 506,000 تومان به یورو. بله. جریمه کرد منو. ولی پول ازم گرفت. یعنی اونجا که می‌خواستی برفتی پولش بیشتر بود؟ نه کمتر بود. بعد گفتش که این بلیط اشتباهه. قوانین خاص خودش. منم ترسیدم پول رو. چه کشوری؟ لهستان. بله. ورشو. بله. ترسیدم پول انشالله رو دادم. با هم فیلمه رو بسازیم، با هم بریم لهستان اکران کنیم. آمان دوست دارم برم نیویورک فقط. نیویورک؟ عاشق نیویورک. خصوصا داخل خیابون چی اسمش منهتن.
اینجا که منحتن داره آه والله بگی منحتن عاشقشه. حسین تا فیلم هم نادری ساخت. منحتن از روی شماره 1 و 2 و 3 اینا ما بیشتر عاشقش شدیم. خیره ایشالله که شما بریم ما هم بریم. انشالله با هم میریم. این چیه نخوده؟ آره. می‌خواستم از شما بپرسم چون خودشون گفتن چشم زد. خب از بالای خونه‌شون یه بطری نمک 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 برای چیه؟ همون برسه به حساب میگن نمک شورن داخل چش آدمی که چش شورن میزنن. چشم زخمه؟ آره اون خرپشته است که پشت بالای پشت بونه که اتاقک میزنن که دیگه آخر جام. آره. رو سر یعنی بلندترین نقطه خونه یه سر قوچی آهونی یه چیزی میذاشتن که شاخش هم بلند باشه. تمام خونه ها داشت. الان یه خونه هم نداره. الان سر بود چرا؟ اون شاخش میگفتن آره شاخش اینا آره چیزا. نه مثلا نمک میذاشت. نمک محدوده مثلا اینجا میذاری 30 ولی اون کل خونه میپوشن. مجموعه خونه میپوشن. آره تو همین شیشه نوشاباد. اتفاقا ما یه روز به یکی گفتیم بزن که چیش انبه داشت تو خونه. گفت چش میخوره اینا گفتم یه نمکی بزن. یا آب دریا من نمک نشیده بودم اینا. مثلا تو بوشهر زیاد بندرعباس آب دریا میگن نمک داره آب دریا میزنن. ما گفتیم آب دریا بزن آویزونش بکنی رفت آب دریا 20 لیتر باش خشک شده رفته. تو گفتی خشک شده. فهمیدی چی شد؟ نه اما کدوم امیری شما؟ ما میبرم. بریم ما هم از همون جا یک اسنپ بگیریم دیگه. رفت زحمت کن. سلام عمو کرونا نه ما بچه‌ها خیلی وقت نیدیمشون. سلام برسون. قربونت. سلام برسون. والا توی زنگی بدن که اسناب دادی هم حتل بشین. زنگ دادی؟ نه الان دارم میگیرم. بگو خیابون آقای بلادی یا خیابون گلیسا. آخ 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 رونق رفته تو رو قرآن. این کوچه مگه اینطوری بود؟ مخلصی هم باشن خوبی کتا زنده خوبه سلامت باشی قربونت سرمایی اما شکانه داری کار زنده خوبه سلام برشون کار زنده باشی اونه چی به درد بخوری نی بگرنه میبردم تو خونه نفرمایید آقا شما همین که افتخار دادین ماما. نه والا اونجا ما هم همش هم دختر داریم. خدا حفظ. دو تاش هم رفتن خونه بخت و دیگرش تو خونه ترتواری خدا حفظشون کنه. اسم شما چه نمو؟ من ندا. با ندا هم دوست می شدم خوبی. موا برم تنها باشم تنها فقط واسای خود ساعت تلخ رفتنه خوب فهمم قای خود 2 روز تلخ زندگی قصه تلخ مردنه امید یک روز زندگی دنبال خوب و گر بردنه ای دل دگه گولم مزن مبشت گولت ناخارم برگشت نیمی سفر دنبال خوب تو نابرم ای دل دگه گولم مزن مبشت گولت ناخارم برگشت نیمی سفر دنبال خوب تو نابرم آدم پوچی مثل کجا بره جاش باشه هوا خوبه ولی اوف نیست؟ نه هوا خرابم گرمه؟ گرم به نظرم آب خلق بهت بدم آره اگه بدی که ممنون میشه.
اما کنکن روی سردیه. یکم خنک شده حاجی. من من کنکن خنک میشه. از اول تابستون ما دست در نکنم. به. آره. آب باران. بله. آره. اینجا آبارو میخوره. بله. نه همه کس. هر که بخواد. آب برای یه پیشت باشه که کمه. دستش رفت. بخور جون. بفرست. دنیا چه جوری جاییه؟ دنیا هم دنیه. برای من امو دنیا خوب مثل خوابه. خواهی دیگه این مسلح که بله دنیا کسی باش نمیفهمه. حالا امروز ساعتی باشی نباشی بری کسی نمیفهمه. دنیا معامله دنیا اینطوریه. حالا دیگه زنده مردنشم با خدا. دنیا هم خواهی لحاظی میگه برای چیانی لحاظ ایمان یا لحاظ چه؟ لحاظ بگم لحظی باشه، لحاظ گرسنگی باشه. نه لحظی یعنی چی؟ لحظی هانی که مثلا خارکور باشی هیچ نداری. هیچ نداشته باشی. نه الحمدلله نه شکر خدا میگذره بابا اصلا هیچ نمیمونه. الحمدلله همه چی موجوده. هیچ نمیمونه همون. یعنی روزای سخت اصلا میگذره، سری میگذره. یکی مسلح خوشی هم میگذره. خوشی ها میگذره برادر، ناخوشی هم میگذره. همه چی ماده دنیا اهمی طور. کرونا هم میگذره. کرونا هم بازیشونه بابا. خدا داند. بله من دیگه با خدا صلاح خدا. بله. هرچی او بخواد خودش میاد خوشنوا میسونه. دیروز رفتم همون ماهی گرفتم. من تا حالا ماهی نگرفته بودم. همینجا همین لب اسکله. با اسکلت با خیلی کلا. با سیم، با قلاب. بله. اولین ماهی عمرمو گرفتم. انداختم اسکله رو با این رفیقم انداختم تو آب. اون انداخت برام، من که بلد نبودم. انداخت برام تو آب و من همونجا گرفتم کشیدم. بزرگ بود کوچیک بود؟ کوچیک نبود ولی خیلی هم بزرگ نبود، مثلا اینقدر بود. ماشاءالله خوب بوده. خودش گفت ماهی خوبیه. از لب آب گرفتم ماهی اینقدری. تقریبا از 2 وجب کمتر بود. 1 وجب و نصف. سویتی بوده حتما. شوریده بود. میگه خوبه. نه ما شوریده با کلاب نمید. این سویتیه. ببین روش خال بود، دونه دون. همین خودشن سویتیه. یا شعومه. میگه خوبیه. شعومه بزرگا هستم. خارزیایی داره شونش. دهنش هم خیلی بزرگ بود بابا. خودش. این ماهی رو گرفتیم و داشتم فکر میکردم دیشب که روزی چقدر جالب میرسه. یعنی منی که اصلا ماهیگیری بلد نیستم اونجا قلاب رو انداختم، فقط حواسم بود دیگه، دیدم داره نوک میزنه کشیدم. دیگه هم انشاءالله شانست بود. میگم روزی دیگه. اصلا هیچ جایی هیچ کسی بی روزی نمیمونه، روزی آدم ها میرسه. بیام دست دهنم خورد پیشت باش. نه دیگه بس بیشتر از این نمیخوام. شما همون چیکار میکنین اینجا؟ گرسنت نی؟ نه اصلا ما سامان لنج میفروشیم. چی؟ سامان لنج یعنی چی؟ میخ کلفاتی چویبه کلفات دوارتی آهکن په هست از اینا میفروشم. لازمات لنج که جاز تعمیر میکنم. سلامتی. سلامتش. دریا میگن کم شده ماهیش ها؟ خاطر که صید زیاده برادر. بیتر ارز کنیم به خدمتت همیجا ما یه توری منداختیم با کایکی کوچیکا ها. اینجا میرفتیم دومی منداختیم
حساب 10 کیلو 20 کیلو ماین رو خوب گرمون می آمد. حالا ایسا بر 2 هفته مهم تور همه جا بنداز 1 کیلو ماین گرفتی. ما لحاظ چه؟ سید مایی زیاد کرده، مایی دیگه تمام از بین برده. از مایی کوچیکی که دست میگیرن تا برای 10 کیلویش تا 20 کیلویش دیگه مایی نمیاد که مثلا تو گذاری کن. اما نه، اون میگیرن تخمش کت میکنن. چند سال اینجا میشینی همون؟ ما عرض کنم به خدمت اول داخل بودم، این 2 تا دکی ها میوردم داخل لحاظ خوراکی، اساس خوراکی داشتم. 1 سال پریزن داشتم، اما به سوال خارجی توش میگذاشتم. صبحانه یا نهاری که بچه ها اونجا بوده میامدم معلوم میگرفتم، داخل اسکله بود. حالا دیگه فهمیدم اونجا دیگه کار کاسبی خیلی نبود. حالا اینجا هم کار کاسبی نیست زیاد. مثلا حالا ما حالا ایسه 2 روز نشستم که 2 روز 50,000 تومان کار کرد. یه روز هستی 1 هفته میشینه 1000 تومان هم کار نمیکنه. مثل ماهیگیریه کار شما؟ ها دیگه نه مثل ماهیگیری نی. ماهیگیری هر وقت بری دریا الحمدلله عرب گفته خیر وایت. ماهیگیری خیلی خوبه. ماهیگیری الان خیلی خوبه. گلاتیب 100 تومن. حالا ما دیگه توانه دریا رفتن نداریم دیگه، پیر تا زنده سی بس بپرگی دیگه کلونی بری زن بچه باید در بیاری. برنامه ای طور اما مشکل خودی زحمت زیاد. الان شما از کی ماهیگیری نمی‌کنید؟ نه مثل اول برای اول خودم لج داشتم برفتم سید دریا. این چند سالی پیش ما همه اول میرفتیم خارج میرفتیم دبی و بحرین و قطر و سعودی و کویت و عراق و میرفتیم. راه دور ما عراق بود تا میرفتیم مسکت و تا خورفکان و تا یمن و ما بمبایی و کراچی و زنگبار اینا همه رفتیم. بمبئی هم رفتین؟ بمبایی هم رفتیم. بعد همون لنج میره توی اقیانوس چجوریه؟ برای چه جوری برای؟ منظورم موج دریاه. اما موج دریا اینجا برادر خودش یه موسمی داره. آریزه موسمی داره. یا مثلا حالا دیگه نمیتونی بری طرف هند و اینا، هوا تیفونیه. زمستون اونجا هوا خهاره، میتونی بری بر بگردی. دریا قارون. ما یه سفر 4 ماه 5 ماه تو خود هند بودم، یه لنجی تعمیر کرد. خوشیش توی هند خیلی خسته، خیلی. هند اول یه زمانی بود صرف خیلی خوب بود. مثلا 2 تومن خودمو 1000 روپیه هندی میدادن. 2000 تومن 1000 روپیه هندی میشد. البته زمان شاه. آریزه این ارز کنم به خدمتت این 2000 تومن میشد بی همه چی بخیر استفاده. میرفتی اتل بمبایی بهتری خوراکت میخه با 1 روپیه. 1 روپیهش که 10 قرون بود. 10 قرون ها ایران خودم. حالا ما رئیس خودمون دیگه فیلم خراب. حالا 200,000 تومن یه دست خوراکی هم یه هند نمیشه. یه دست خوراکی تو اونجا میرفتی بهترین چلو مرغ مثلا نوشابه باش و سالات و بهترین چیز، یه همبایی، یه موزی، یه پرتقالی هم که صحنت نهاده بود 1 روپیه. یه دست خوراکی بهترین خوراک 1 روپیه.
تا کرد. یه روپیه میشد چقدر به پول ما؟ یک حالا نه اون موقع 2 قرون. 2 قرون میشد. یک. الان چقدره؟ حالا هم خوراکی 200,000 تومان. بعد چجوری رفتی نه یعنی مثلا میخوام ببینم از کدوم بندر رفتی، با چه کشتی رفتی؟ اینجا با لنج خود ما رفتیم، لنج مالی خود ما بود، مال پسر اون اینا بود. رفتیم چند نفر بودیم تو؟ تعمیرش کردیم ما 14 نفر بودیم. لنج کانه بود، نوش کرد. و تا خودم زن دختر یه هندی هم گرفتم خب بعد عروسی کرد. خیلی خوش شد. چی شد؟ دختره رو چیکار کردم؟ آوردیم نه ایران یا نه؟ نه ایران نبردم. اونجا دیگه نمیگذاشتن، از اونجا نمیگذاشتن. حالا اولا کولم داد، پسر اون کولم داد که شب خانه رو بیارم روزی. یا شوکه مال ملیبار نفهم، بعد فخصش که میگم خدا اول اونا هندی ها گشنه بودن، خیلی گشنه بود. مثلا ما یه دست بکردیم یه ذره خورما که بینشو سیشو میدادیم ما حسابی چه بگه یا یه دنیا گرشون یا گشنه بودن. فخیرا شد. دخترت چی شد بابا؟ دختر خاطر کردم ما 4 ماه اونجا بودم، زنم بود دیگه. بعد از 4 ماه دیگه طلاق کشید. حالا اینجا خیلی ها هستن بچه دارن، از اونجا زن گرفتن بچه دارن. همونجا؟ ما نگذاشتم که بچه دار بشه. بیاردیمش بانی دکتر تا بچه دار نشه. بچه دار میشه میماند اونجا، حالا چه فایده داشت؟ ارزش نداره. بهشت این دنیای هنده خیلی. من خیلی دوست دارم برم هند. آب و هوا چجوری بود اونجا؟ این اصلا این حرف ندارد برای آرا. هواش خیلی هوای خوب. از لحاظ چه یه گول ابر کوچیک میاد که آسمونا این که در بارون میزن خیس میشی، آب تمام بدنت میگه. 2 دکه رو که دوارته این لباس خشک میشی آواری اتو کرد. آش خیلی عالی، خیلی خوش. توی خود هندم رفتیم وسطاش یا نه؟ ساحلش بودیم؟ خاطی بلات میگشتیم. 4 ماه اونجا بودیم، 5 ماه ما اونجا بودیم. همه جای هند میگشتیم. شبا تو سینما، روزه هم میرفتیم تئاتر. خوب تفرید ما میگیم. اونجا رعایت خیلی میکنن، نه مثل مردمان ایران خودمون اصلا رعایت پلوشون نی. مردم تی جنگلا نوشابه میخورن، بکسیاشون اونجا میدازن، یا کیکی یا کلوچه میخورن، کاغذاشو میذارن به این درختا. بهترین ما درخت داریم الان شیشه نوشابه، کاغذ کیک و ظرف بسنی اینا میذارن اونجا. اما نه اونا نه نیست تمیز. ولاتش خیلی تمیز نیا، اما لحاظ بهداشتیش تمیز. منگرو رفتم. کجا؟ منگرو، یه ولات به نام منگرو. خرمیان رفتم. منگرو کجاست؟ منگرو همین طرف هنده. خرمیان رفتم. خرمیان کجاست؟ اونم همون سمت هنده؟ مثلا میگن بوشهر، میگن بعد از بوشهر چه میگن؟ کازرو یا برازگو یا چقادک. حالا اون بخش هم بخش مال هنده، مثلا خرمیان، منگرو، اینا کچمنوی. اما شکر خدا ایران خودمون آباد، ایران شیعه، ایران حسینیه. حالا همچین آباد هم نیست بابا ایران. نه شکر خدا خوب. از چه لحاظ میگی خوب؟ از لحاظ همه چیز الحمدلله که
ایران اسلامی نه الحمد. آمو سلام. سلام جون دلم. آمو خوبی جان؟ قربون آقا. آجی خوبی؟ سلامت. سلامتی. سلام شما خوب خوبی هستین؟ جان؟ سلامتی. آمو راحت باش. آمو دوربین دستن؟ مصاحبه میکنین؟ داشتم صحبت میگم ببخشید. نه راحت باش. شما از مستندسازی چجورن؟ ما مستند سازیم. الان دستور دارم تو بریم باشه بندی رو من مرسی نوش جان خوردم 2 لیوان بخور خوردم. این بیام بخور. شما تا کی میشینی اینجا؟ من آره دیگه کم کم تعطیل میکنم. میخوام برم. موا برم تنها بشم تنها فقط واسای خود ساعت تلخ رفتنه خوب فهمم قای خود 2 روز تلخ زندگی قصه تلخ مردنه امید یک روز زندگی دنبال خوبا گور بردنم ای دل دگه گولم مزن مبشت گولت ناخارم برگشت نینی سفر دنبال خوب تو نابرم ای دل دگه گولم مزن مبشت گولت ناخارم برگشت نینی سفر دنبال خوب تو نابرام آدم پوچی مثل من کجا برد که جاش بشه با چه زبانی گپ بزن تا یکی آشناش بشه موات از ایجا دور بشم جایی برم که چوکرم غیر از خیال خوب خون چیزی نه هست تو سرم ای دل دگه گولم مزن مبشت گولت ناخارم برگشت نینی سفر دنبال خوب تو نابرم دنبال خوب تو نابرم دنبال خوب تو نابرم دنبال خوب تو نابرم اما ماهیگیری چطوره؟ ماهیگیری والا چه بگم اگه بگم خوبنم دروغم گفتم بگم بدنم دروغم مجبوریم دیگه کسی که معتاد به کار شوق شد دیگه باید بسازه خوب باشی یا بد باشی الان شکر خدا بده که خوب اگر تلاش کنی میتونی دیگه زندگی رو داری الان ماهی چی هست تو دریا؟ چه ماهیایی میگیرین؟ ماهی دریا، ماهی شیره، ماهی زردن، ماهی دوگلمی هر که هر یه سیدی میکنه ماهی الان فصل میگون که دیگه الان سید میگون میکنن دریا همه ماهی داره همه ماهی داره ولی سیادش فرق کنه ما از سن 12 ساله تا الان به چه بیدم همینطور اما بابات هم ماهیگیر بود؟ بله بابا هم ماهیگیر ما شغل همه کار و ماهیگیری کشاورزی به خاطر عنوان ماش همه شغل دیگه دست می‌دیم. این کشتیه چی؟ این لنجه کشتیه؟ این کشتی هم کشتی فویبره غرق شد ها؟ این دیگه فرسوده شده از این گذشته از تاریخ دیگه اردنش اینجا کشیده میره بالا شده صاحبون ها فعلا شده صاحبون ما دیگه ما یه سودی ازش ببریم اما اون کشتیه که غرق شده رو اصلا میدونی جریانش چیه؟ کامو اون که پشت سرمونه اونم مثل همین میدونه آوردنش اینجا که بالاش بکشن با خاطری که تایی کشیدن و این طرف اون طرفش کردن و دیگه با خاطری که آب زیاد میرفت داخلش دیگه رفته فرو دیگه فایده نداشته جمعش کنم؟ کشیده بالاش خیلی سخته مشکل ما هم از اینطوری گرفتاریم ما هم مثل ناخدا
دریا میرفتیم و دیگه قایق داریم و همینطوری. یا خود استاد کاره. استاد کاره؟ آره. ماهی میگیری ها؟ نه استاد کار لنج، ما لنج میسازیم. لنج میسازیم. آره. صبح غروب که میریم تا صبح دریا میریم، تلاش و کوششی به اندازه‌ای که خرجی گیر به چاون بیاد و خون گرفتار بشیم. همینطوری کار. میگن ماهی های دریا کم شده ها؟ ماهی دریا هم ها دیگه هم صید بیرویه هست، هم کاری که مثلا اساکو چیزی ممنوعه مثل گوفه زیر آبی که میندازن و نسل ماهی از هر طرف حمله کنی برای دریا مشکل براش پیش میاد. برای تخم‌ریزی مثلا ماهی ها باید فرصت بی که فرصتی تو کار نیست. باید موقع دریابس که شیلات مثلا میگه که دریابس باید مراعات کنن صیادا که گرفتاری مثلا برای همین تخم‌ریزی، موقع تخم‌ریزی ماهی ها ماهی مثلا بیشتر بشه. کشتیه که مثلا تو صید بیرویه نکنن، مثلا همین کارا دیگه ماهی کم شده بخاطر همین. کشتی بزرگ هم هست، کشتی همین الان حساب کن تو 1000 تا لنج که برن دریا، زمانی که مثلا صید بیرویه باشه، مثلا توری که نسل ماهی قطع کنه، ماهی مثلا بزرگ بگیر که نتونه تخم‌ریزی کنه، اینا خودش یه موزلی برای دریا خود دیگه اینا نیست که مثلا همیشه یعنی تا تخم ریخت ماهی بشه 5 کیلو یا 10 کیلو که طرف صید کنه. تور میانه که چشاش یعنی حساب کوچیک ماهی ریزم میگیره، نمیذارن که اصلا دریا نفس بکشه. به خاطر اینه که ماهی کم شده. زمان قدیم همین ناخدا که تور میریختن، همینجا لب ساحل که میریختن توراش پر تا پر میشد، چون که کار مثلا کوشش تو مثلا خشکی بیشتر بود، مردم میرفته کار میکردن. الان به خاطری که منطقه ما به خاطر همین دریایی کو امرار معاش میکنیم و الا تو خشکی ما نه کشاورزی داریم، خشک سالی یه طرف، نه گندمی نه زراعتی نه چیزی، همین دریان و استان و بوشهر و همین کل بنادر، به خاطر همین یکی. پس یعنی به خاطر خود صیاداست. چون من دیدم سمت کیش و اون طرفا که بودم میگفتن که این کشتیای چینی اونجا کشتیاشو دیگه طرف ما که نه اومدن که بگیم نه اومدن، ولی اون طرف هم باشه، اونجا هم اثر میذاره روی بر، چون که ماهی که مثلا اونجا صید بشه، صید بیرویه بشه، درسته برای از اینجا هم اثر میذاره. هم دیگه ماهی کل خلیج فارس جزرمت داره و رفت و آمد ماهی هم هست، نه اینطوری که ما بگیم نه اینجا نه اومدن، ولی اونجا هم اثر میذاره. به خاطر اینه الان مثلا سمت عربستان و امارات و اینا هم همینطوری کم شده یا اونجا هست؟ اونجا نه، اون طرفا کم شده ولی نه اونطوری. اونا مثلا تور ندارن، اونا تور ممنوعن، فقط با قلاب میگیرن. قلاب نه تور ماهی، تور میگویی ندارن که خود نسل ماهی بکشن. توری که مثلا حلقه‌اش تنگ کوچیک باشه ندارن. هر ماهی مثلا کوچیک داخل رد میشه، ماهی بزرگی به اندازه خوردنی باشه میگیرن. ای آقا غواص بود؟ نه ای آقا هم به چه ناخدا قایقشو آوردن اینجا شستن. الان اینجا صید میگوه تا 15 روزی کمتری تا نرسیده ما رسید شده مطاف. الان صید میگو. الان میگو چجوری صید میکنن؟ میگو یه تور مخصوصی داره، یه 50 متر 100 متر تناب دنبالش میکشن تا میره. بعد این دو تا درکه داره، ما بهش میگیم جالی، جالی تخته‌ای، یه طرفش آن این میره پایین رو زمین میخوابه. بعد کمی میره زیر شل، اون موقع با لنج یدک میشه میکشه، نه هی شل میاره زیر شل. میگو که زیر شله کم کم همینطوری این تخته کو چی میکنه، تکون میخوره و اینا رو شل مثل گاوهن چطوری شخ میزنه این چیز میکنه، همین شکلی میگو بلند میشه میره تو همون ترال، تو همون جل دایره مانند، زیرش زنجیره، بالاش هم تاپوله که میاد مثلا یعنی حفاری، مثلا یه چیز حفاری میشه. سر آخریش هم خب با
تناب بستن. هر چی میگو، هر چی مثلا هر چی دیگه میاره دیگه خودش. همه چی میاره. کف دریا هر چی باشه میکشه. هر چی باشه. هر چی باشه میاره. بعد مثلا اگه مثلا ستاره دریایی باشه یا مثلا عروس دریایی باشه چیکار میکنن؟ اونا میدادن دوباره تو آب. بعد از کجا میدونن که مثلا کجاها میگوه؟ همینجوری هر جایی که باشه میندازن؟ نه جایی که میگونه باشه 1 ساعت 2 ساعت امتحان میکنن، نیست دیگه دوباره جاشو تغییر میدن. کلا میگو تو حدود تا 3 مایلی 4 مایلی میگو هست. 4 مایلی ساحل رو مثلا طرف ساحل تا مثلا 2 مایلی میگو هست، ولی مثلا دریای بزرگ کمه، چون که اونجا دیگه حتی کشش هم ندارن که بخوان مثلا ترال بکشن. دست درد نکنه همون. زنده باشه جونم. مرسی، ببخش مزاحم شما هم شدین. خواهش میکنم. اگر شما گفتید ما میشه 10 تا جوشو بگیره 10 تا 11 تا شیفت کنه، هیچ مشکلی برام من برام مشکلی نیست. من بچه حرف زدم. با اول وایس همین نه من میرم این حرفش که زدی من میرم. من ویدیو نگاه کنم میرم. تو دست خدا.
بین تو و حیدر با یکی اصرات میکرد الان تو سید تو اصرات تو سید بعدی حیدر علی یعنی الان شما میگین هم باید مقصد کنیم همی چهار نفر میشین مایی گوابه امی مایی نیست که مایی تو نه که کنسرت مایی میخوری یکم تو یا نه؟ من میخورم آره اینا کنسرت مایی ها کنسرت مایی که تو مغازه فروش ها اینا رو با تور گرفتین یا با قلا؟ اینا با تور میگیریم ما الان 2 روز دریا 2 روز دریا بودین اینا رو گرفتین ها؟ کوسه ها رو باشه گرفتین؟ کوسه با قلا با قلا؟ کوسه رو چیکار میکنه؟ یعنی کوسه منظورم اینه که گوشتش رو مصرف میکنن یا پوستش و اینا؟ نه ما خودمون برای خودمون گوشتش مصرف میکنیم. خوشمزه است؟ خوشمزه. ما الان 6 7 سال کار داریم. ولی خیلی کار نخشن اذیت میشیم به خدا که والا الان 5 6 سال اصلا نه درآمد خوبی هیچ اصلا میفهمی هر چی کار میکنی همون خرجیش همون تا میری بلا در پولش تعریف کو شکلابی دونه چندن این پلاستیکیا دونه چندن شوی چند بنزین مثلا ما لیتر ستمن که میگیریم میشیم تا جزیره فارسی 60 مایل میریم 60 مایل مثلا بریم 2 روزم باید بمونیم برگردیم یعنی ما میریم میایم 1,500,000 تا 2 میلیون خرج بنزین میشه والا باید بریم شامسی اینا یا گیر میاد یا گیر نمیاد مثلا این بنده خدا دوشه اومده هیچ گیرش نمیاد والا روز رفتیم دریا شب اول وایسادیم یه دون نگرفتیم تا صبح خدا 4 نفر بودیم اینا هم با هم بودن یه دون نگرفتیم تا صبح بعد صبح که شد قلاب و چیزا و تور همه چی جمع کردیم رفتیم جزیره فارسی دیگه شکر خدا اونجا شیرگیریم اومد جوری که دست خالی نمیایم خونه ولی خیلی اذیت میشیم خدا اصلا آسایش هیچی نداریم والا بیو شپاش بیو فوتبال کنم یه بار
لایت بیاش اینجا. مجید جلیکو دام بار یه نما از اینجا فرمونم میگرفتی اینجا. مجید بگی داخلش کن مجید. رئیس اینجورن. رئیس هم کار و زندگی ما. انشالله که زنده باشه. اصلیه تو این خاک پایان‌های نفتی یا کلا اسکله ها زمان که کشتی بزرگ میخواد بیاد وارد اسکله بشه خب یه حدی میاد بعد برای که وزنش زیاده میزنه اسکله رو داغون میکنه میزنه به قول معروف چیزی به خاطر وزن زیادش یه دکشا میان اینا رو اسکله کشتی تحویل میگیرن یا واش میچسبونن به بدن اسکله که بتونن حالا بارگیری بکنن بتونن فعالیتشون انجام بدن. کسی که میخواد روی در واقع شناور کار کنه باید دورهای ملوانی و سرتیفیکیت ها رو بگیره بتونن بهش میگن سیمن بوک مثلا مجوزی بگیره که بتونن روی شناور کار کنه و تو دریا فعالیت کنه. کلا شناورها مخصوصا فلزی یه مدتی بار باید بیان روی داک و یه ریویو بشن. حضورت عارضم یه شرکتایی هستن مثل آسیا کلاس یا ایرانیان اینا رده‌بندی و طبقه بندی شناورهای فلزی و چوبی رو انجام میدن. اونا براش مشخص میکنن برای این شناور در واقع یه سری سرتیفیکت به این شناور میدن که این شناور از دید بازرسی فنی مجوز فعالیت توی دریا رو داره. میان به ریویو میکنن زینکا یا همون آنودا رو عوض میکنن اگر که مشکل داشته باشه رنگ و سنبلاس میشه کفش ضخامت سنجی میشه جایی مثلا ضخامتش کم شده باشه تعویض میشه مثلا ما میگن آقا اینجا ضخامتش پایین شده باید تعویض بشه. از لحاظ موتوری از لحاظ در واقع غیر کنوانسیونی ایمنی و تمام این تجهیزات برق فلان بهمان تجهیزات نوآوری اینا همه چک میشه میگن خب این شناور مجوز داره تا 2 سال آینده فعالیت کنه. بعد از 2 سال مجددا میان از شرکت طبقه بندی یا همون رده بندیه میاد دوباره بازرسی میشه میگن که آقا باید فلان کار و فلان کار انجام بدن مثلا شافت و پروانه میکشن بیرون فیلرگیری میکنن موتور چک میکنن تجهیزات نوآوری چک میکنن بدنا رو چک میکنن ضخامت سنجی رنگ سنبلاس خزه تراشی کار اینجوری انجام میدن مجدد این کشتی آماده فعالیت میشه. خیابون تهران فلکه ها انگشترهای حقیقی نمیفروشیم پسر عموم ها تو مغازن ما خودم نیستم ما اینجا کارم شد. بیاید داخل اگر گرمستون کودک اصلا کرد مال شمال ها. شمال کجای شما؟ شمال اربیل. اربیل؟ بله فقط دیگه ساکن خودستانی یعنی 100 سال پیش شاید بیشتر اومدیم خرمشهر بعد اینکه جنگ شد ما اومدیم بوشهر ساکن بوشهریم فقط دیگه شغلمون هم دنسازی همین اینجا بهش میگن گلافی شما بهش میگی صنعت دستی مثلا تو شهر
فقط گلافیه دیگه. کارمون اینجا دیگه خیلی مثلا دیگه شغلمون همینجا. مثلا از اینجا مولافت هم کار کردم، کیش هم کار کردم، مثلا این منطقه کلا. فقط اونجا خیلی گرمه، اینجا یکم بهتره هوا. بعدم بوشهری هم آدمای خیلی هم خوبی، خداییش. آدمای مثلا ما حالا که امروز کار نکردیم به خاطر تحریمات، امروز و فردا باید احترام بذاری. حالا کار به سنی و شیعه هم نداره، احترام آدم بذاره خوبه، بد نیست. این خاموش میشه همون؟ کولر؟ آره. برای چی؟ صداش خیلی زیاده. صداش خیلی زیاده. اگه خاموش میشه، اگه نه که اشکال نداره. نه این یکی ها. این؟ نه این؟ گلاف یعنی این گلاف لنجای نه چوبی فیبر بالاش هم تخته ایه، نه باید هم گلاف باشه دیگه. گلاف هم اینه مثلا اینای تعمیر میکنه. دریا مو کویت رفتم، قطر رفتم، بحرین هم رفتم، این خلیج تا دبی اماراتی نرفتم. هندوستان نرفته؟ نه هندوستان نرفتم، فقط ایران کلنش مثلا مشکلی نداشتیم. ایران همه جاش مثلا بلدیم، فقط مو بیشتر کار طرف لنگی و بندر عباس خیلی زیاده، درآمد خیلی بالا، فقط خیلی گرمه. تو جنابالی حالا تو کیش به قول تو دیدی خیلی گرمه. زمانی که اینجا آمدی میگی حساب میکنی شیراز پلیدو، فرق میکنه. فقط دیگه گرما هم دیگه چیزی نمونده، 20 روز دیگه هوا خیلی تغییر میکنه. خیلی شغلتون فقط همینه نه؟ آره دیگه ما کارمون همینه. آره شغل بدون زحمتیه. یا نه زحمت هم داره. خب نسبت به کار شما که ساده تره. بله. نسبت فقط مال شما فرق میکنه. جناب عالی مثلا با سوادی، ما این شغلمون سواد هم نداریم. شغلمون مثلا فن میخواد، تجربه خیلی میخواد. فقط دیگه شغلمونه دیگه. ما عمرمون گذشت، ما 61 سالمه. ما به 61 سال خیلی عمره. البته دیگه نه خود دیگه پیر شدیم و بچه هم همه بزرگیم دیگه. مشکلی ما فقط علاقم با کار زیاده. ما حالا مثلا بعضی هستن با این سنگینیشون نمیتونن از این پله هم بیان بالا. فقط ما مشکلی ندارم، ما زیاد چون اهل دود هم نیستم، هیچ نه قیدی و نه چی نمیکشم هیچ وقت. فقط حالا دیگه تعبیرم، فقط آدم اگر پیر شد دیگه حرف زورمو میزنی دیگه، شکست میخوری. فرق میکنه با حال. ما اول مثلا شنو میکردیم دریا خستمون نمیشد، حالا مثلا اگر ما شنو کنیم 5-6 متر خستمون میشه. خب کی اومدی این منطقه بو؟ ما 3-4 روزی هست اومدیم دیگه. کی اومدیم؟ حالا مثلا تا کجا باید بریم؟ تا هر جا که بریم. نه منظور تا مثلا هدف تو تا کجا مثلا؟ ما الان خب میخوام بریم تهران. خب از تهران میخوام بریم شمال. از تهران میریم یا شمال یا مشهد. حالا اگه شمال شد میریم شمال، اگه نشد میریم مشهد. خوبه. مشهد هم برم پیش پدر مادرم یک سری بزنم. کی میریم؟ دیگه دوشنبه اینا میخوایم بریم. یک شنبه. اگر رفتی مشهد بازار فلک آب، بازار رضا هست هم. بله. کف هم نباله. ساخت مغازه چهارمی که بری داخل پسر عمومه. بگو رسول کیه؟ متحالا نمیشناسمش. رسول پسر عمو حقامه. این خیلی سال مشهده. ما اصلا ندیدمش، فقط تلفنی و چی. اگر رفتی عکس ما نشونش بده بگو این کیه میشناسم. بگو حسونی کیه، چون ما حسونی اصلمون ایرانی نیست اصلا. ایشالله. کی میری دریا؟ ما برم؟ آره. ما بعضی وقتا تفریحی میرم. میدونی چطور؟ ما شغلم تو خشکیه. فقط بعضی وقتا اگر هوا خوب بشه با مثلا همولاتی، اینجا بهش میگن همولاتی همشهری، مثلا میرم باشون برام ماهی. این آقا میدونم به چه اینجا میرم مثلا 3-4 روزی ماهی 3 دینه مثلا یا ماهی هم برا خونه میارم. اینا خیلی هم خوبه. الان این لنج باربریه؟ بله. چجوری؟ این باربریه مثلا جل نگاه کن. ناخدا با خدمش میرن اونجا، 8 نفر آدم میرن دبی. جناب عالی مثلا تجاری مال ایرانی بار بهشون میدیم. مثلا ما دیگه بار مثلا میزنیم میاییم. بار هم خوبه، خرج خیلی سنگینه. ببینید لنج حالا آوردش تعمیرش کن، یه تعمیر جزئی هم مثل ماشینی که صافکاری و نیفهم چی طوری درسته، همین خود 100 میلیون خرجشون. 100 میلیون خیلی هزینه خیلی بالا. فقط لنج هم خوبه هم بده. بدیش با خاطر خطرش خیلی بالا. اینطوری هم فکر نکن. دریا مثل نهنگی که دهنش واز کرده، هر چی ببره
اینا دیگه لنج میخواد بری با بار که بیای حالا خالی باشی مشکلی دیگه نداری. فقط اگر بار تو هوایی بشه طوفان بشه غرق میشی. چون تو این مثلا منطقه خومون شاید در سال مثلا از گناوه بگیر و آبادان تا اینجا هر سال مثلا 20 تا 30 تا لنج میرن غرق میشن. بعضی آدماش در میاد بعضی هاشون در نمیاد. سلام بوام همیشه الله تاكدوا ما عندي فلوس صاحب سلام عمو. سلام عزیزم. يجوا في حد اصابك چه خبره؟ آره چیکار کرد؟ کولر گفت ما تا در نمیاد. آقا قهوه براشون بزن. اینا بچه خوبی هست. این بچه مشهده. چکرم. خوب هستن؟ قربان زنده باشی. آقا راستی فیلم نوردی؟ موضوع چیه در فیلم برداری؟ مستند دیگه راجع به همون کاری که شما انجام میدین. بله. بعد این مستندت هم تو چیز میره؟ تو چی؟ میفروشیش که برای تلویزیون پخش بشه؟ تلویزیون که پخش نمیشه ولی اینترنت پخش میشه. احسنت. یعنی واسه خودت یه گروهی داری؟ آره دیگه. پس اسم شریفه؟ مجتبی هم. من آقا مجتبی باید تو من تو یه عکسی هم بگیریم؟ حتما یه عکس. ما پدر بهنامبانی هم بود. مشهد چه خبره؟ نه کیشی؟ کیش چه خبر؟ کیش هم بد نیست. کیش گرمه خیلی. گرما دیگه واسه خودش هم یه نعمتیه. خبر داری؟ ماها چون ذهنیتمون ظرفیت نداره. ببین ماها به عامل ایمانی خوبی نرسیدیم. تو هم با همه چیز داریم حرکت میکنیم. مثلا از بعد مادی داریم حرکت میکنیم. خیال میکنیم چی؟ بعضی وقتا چون حالمون خوبه فکر میکنیم درجات ایمانمون هم خوبه. ولی وقتی تلنگر بهمون میخوره حس میکنیم نه اون چیزی که باید باشیم نیستیم. چرا؟ چون بهترین چیزی که خدا به انسان داده از روح القدس منشق شده انسان. بعد واسه همین قدرت چون میخواد دوباره چون منشق وجود خداوندی هستیم دوباره میخواد اوج بگیره به قدرت برسه. روح من و تو نفس من و تو. حالا دیگه من و تو خدا هیچ چیزی کم نمیده. در مقابلش عقل داده. عقل میتونه از تجارب بگیره از دین بگیره انسان متعالی بکنه. یعنی دقیقا ما مثلا سرد بشه بگیم اوه چقدر سرده. گرم بشه میگیم اوه. در صورت اینکه خداوند یه ذره تو وجودش تو وجود بساب تو کره خاکی یا کل آفرینش کم نذاشته. ماهاییم که کم میاریم بعد توجیه و اینامونست دوباره رو کار میاریم که بگیم نه آقا اینجام کمه اینجام کمه. تو دقیقا منی که الان هستم دقیقا جایگاهم همینه. اگه جایگاه بالاتری میخوام خودم باید فعال باشم. یعنی بعد عقلی و عملم با هم دیگه جلو بره. از جایگاهی که هستم خداوند جایگاه دیگه بهم میده. این دقیقه هیچ محاسبش پیش خداونده. ما هم میایم همدیگه را قضاوت میکنیم. مثلا در صورتی که مثلا وقتی قضاوت میکنیم سعی میکنیم چون مغزمون از بعد منفی کار میکنه سعی میکنیم او بعد مثبت جمع‌آوری نکنیم. یعنی غافلیم از مثبت. یعنی دید عقلانی اون منفیه. تو هر وقت دونستی تو بساب عالم وجود تونستی سنجشت مثبت باشد بفهم که آدم مثبتی شدی. هر کدوم ما میفهمیم ما کجای کاریم. حالا موضوعمون گرما و سرما بود. گرما خودش یه نعمتیه ولی ما درونمون حجمش کمه. یعنی خیلی حجمش کمه که گرما و سرما رو تحمل نمی کنیم. الو سلام چطوری خوبی؟ ما برازجونمون رد کردن. تو چه؟
ما مشتبه و ندا با همون دیگه هیچ کی دیگه نیم. چشم. چاس خونه آمینا موقع ساعت 5 بیان رو کرده، یعنی 5 شروع حرکت میگه. چشم. 5 6 7 نمیفهم. باشه چشم. زنگ همزه خبر رسیده ایم هم سیم نی زنگ همزه رسیش بگم ما رو افتیم. باش باشه چشم.